خب همونجوری که میبینی این لباس آقای مایکل کالینه که اولین بار رفته کره ماه. عکسش هم اینجا هستش. ایشون جزو یکی از کسایی بوده که کره ماه رفته سال 1969. یعنی اون چیزو تقریبا 60 سال پیش، کمتر 60 سال پیش با این لباس رفتن. مثلا مدل لباسش رو نگاه کنید. بعد بیایم اینجا. این زمان وقتی که نشستن اینجوری اومدن روی اقیانوس که اومدن بردنش. اون عکسای خودشونه. و نفر دوم ایشونه آیا آپولو، اگه اشتباه نکنم آیا آپولو. این لباسشه. نه کورناد. این آپولو این فکر کنم اون بیلیه که باش رفتم اونجوری خاک برداری کردم. ولی لباسش خیلی شبیه جنس لباسش اون چیزایی که بهش وصله سال 1969. ببین 60 سال پیش این چیزا رو میساختن. چارلز پیت کانر. اینجا ببین ساعت دستشه و قطنمایی هم که این دسته داشت. نفر بعدی آقای ویتس پال. به اینجا لباس شد. چه لباس باحالی. خب همونطور که این لباسش چجوریه؟ لباس شبشه فکر کنم. میشه دوزی میشه اشتاق اصلا هیچی نداره تاریخ. خب بیایم اینجا ببینیم کیه؟ این مالی کیه؟ نفر بعدی ایشونه آقای ولی خودمونه. ولی لباس ولی جون با این لباس رفته. من فکر کنم اسمش آپوله. در مورد آپوله درست شو ولی کنم. چقدر میشن هفتمه میشنی که رفتم. همونطور که میبینید اینجا ناسا هست. اینجا سلایتونه که با اون لباس رفته. حتی شبیه همین لباسه. اینجا هم که میبینید همونطور که میبینید موزه ناسا هست. و اینجا میبینید که ماهواره هست. گذاشتن سفینه‌ای که هست. اینا همشون درستون موزه هست که میتونید شما مشاهده بفرمایید. بله یه لحظه تصمیم بردار از این خواهش کنم تشریف بیارم. اولین بزرگترین شهاب سنگی که تا حالا روی زمین اومده رو تا حالا دیدید؟ که این بزرگترین شهاب سنگیه که به زمین برخورد کرده و ظاهراً باحال راهی بشه. اینا مثل اینجاش ناخته کوچولو کشیدن و سنگایی که قیمتی روش بوده. اگه اینجا نگاه کنید این خیلی هم گرونه بخاطر این سنگایی که داره. و اینجا اگه نگاه کنید این نوع سنگاش بعد اینجا خورده روی زمین که بعد رفتن آوردهش. ولی اینجا نگاه سنگا چقدر جنسش یه چیز خیلی خاصه. بخاطر این سنگ میتونه که از گرونترین سنگای دنیا احتمالاً باشه، چون که این تصویری که اینجا مشاهده میکنید نشون میده که چقدر همونطور که بهتون توضیح دادم اینجا ناساست. در ناسا بسته میشه. آدم از یه توری که دیدید لذت برده باشه. بفرمایید.